امشب در 24 نگرانی از واکنش ایران در صورت حمله تمام‌عیار اسرائیل به حزب الله. آمریکا میگه واشنگتن ممکنه نتونه آنطور که حمله ایران از اسرائیل حمایت کرد در برابر حزب الله هم دفاع کنه. آمادگی عراق برای میزبانی رسمی از مقامات حماس همزمان با افزایش فشار آمریکا و قطر برای انعطاف در مذاکرات. جمهوری اسلامی قراره مسئولیت حفاظت از این گروه رو در بغداد به عهده بگیره. و صدور حکم برای متهمان پرونده آتش‌سوزی زندان اوین. 40 متهم پرونده به 265 سال حبس و بیش از 5000 ضرب شلاق محکوم شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا گفته حمله تمام‌عیار ارتش اسرائیل به حزب الله در لبنان ممکنه باعث واکنش نظامی جمهوری اسلامی و جنگ گسترده‌تر در منطقه بشه. چارلز براون گفته با اینکه تهران هم از حماس و هم از حزب الله حمایت میکنه، اما اگر احساس کنه حزب الله به طور جدی تهدید میشه، از این گروه حمایت بیشتری خواهد کرد. این مقام نظامی آمریکایی گفته در صورت جنگ تمام‌عیار بین اسرائیل و حزب الله، آمریکا ممکنه نتونه به شکلی از اسرائیل دفاع کنه که در برابر حمله موشکی پهپادی ایران 2 ماه پیش دفاع کرد. اظهارات رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا در شرایطی بیان میشه که انتظار میره ارتش اسرائیل عملیاتی رو در لبنان با هدف دور راندن حزب الله از مناطق مرزی با اسرائیل به زودی آغاز کنه. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته جنگ شدید علیه حماس در غزه رو به پایانه و بعد از اون بخشی از نیروهای اسرائیلی به شمال این کشور در مرز لبنان منتقل میشن. پس از پایان مرحله شدید جنگ ما امکان انتقال بخشی از نیروها را به شمال خواهیم داشت و این کار را انجام می‌دهیم. اول و مهمتر از همه برای اهداف دفاعی و دوم برای بازگرداندن ساکنان تخلیه شده به خانه‌هایشان. اگر شد این کار را از طریق دیپلماتیک انجام می‌دهیم، اگر نه به شیوه دیگری. اما همه ساکنان این مناطق را به خانه‌هایشان باز می‌گردانیم، هم تمام ساکنان شمال و هم ساکنان جنوب. خبرنگار ما آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، مشخصه که آمریکایی‌ها دیگه آرام آرام دارن نگران میشن. ببین صحبتایی که آقای چارلز کیو براون رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا ابراز کرد در روز یکشنبه در برنامه‌های مختلف تلویزیونی را از چند جهت میشود تحلیل کرد. یک، اینکه ایشون میگوید اگر حمله مستقیم صورت بگیرد از طریق حزب الله به اسرائیل، امریکا نمیتواند اونجوری که در مقابل حملات پهپادی ایران از اسرائیل محافظت کرد از این کشور محافظت کنیم. به چه معنی است؟ آیا امریکایی‌ها دارن در واقع سیگنال میدن که اسرائیل در این جنگ تنها خواهد بود؟ و در ضمن صحبت‌های دیگری که اینجا در کنگره امریکا مطرح بوده است، یواف گالانت وزیر دفاع اسرائیل از دیشب وارد پایتخت آمریکا شده است، با مقامات ارشد نظامی دولت بایدن گفتگو کرده است. اینجا آمده به کنگره آمریکا با چند تن از سناتورهای آمریکایی هم حرف زدن، از جمله سناتور لینزی گرام، سناتور جمهوری‌خواهی که به گرفتن مواضع سرسختانه علیه جمهوری اسلامی شهره است. و آقای لینزی گرام میگوید اگر حزب الله حمله کند مستقیما به سمت اسرائیل و موشک پراکنی‌هاش رو بیشتر بکند، امریکا این رو به منزله حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل تلقی خواهد کرد. و این خودش اتوماتیک وار یعنی که اون وقت آمریکا باید وارد جنگ و درگیری بشه. ولی شما این صحبت‌ها رو از کاخ سفید نمیشنوید، از دموکرات‌ها نمیشنوید که الان بگویند که حاضرن الان در یک جنگی اگر علیه اسرائیل حزب الله یک جنگ تمام‌عیار را بیاندازد، دموکرات‌ها نمیگویند که آیا حاضر هستند پشت سر اسرائیل بایستند یا خیر. این در حالتی صورت میگیرد که همین الان که ما صحبت میکنیم آقای یواف گالانت امروز در واشنگتن دی سی با مقامات دیگر دولت بایدن صحبت کرده، با ایموس هوخشتاین فرستاده ویژه دولت بایدن در امور خاورمیانه. آقای هوخشتاین اونجوری که مطبوعات آمریکایی میگویند خیلی روک راست گفته است که طرح صلح دولت بایدن شکست خورده است و هیچ جایی نرسیده بعد از این همه تلاش‌های دیپلماتیک. و الان میبینید در منطقه شمال اسرائیل، جنوب لبنان، مدت هاست حزب الله در حال موشک پراکنی است. نزدیک به 80,000 سکنه اسرائیلی نزدیک به مرز مجبور شدن منطقه رو تخلیه کنند. حزب الله هر چند وقت یک بار می آید از توی
اون غارهایی که دارند یا از اون تونل هایی که کندن میان بیرون، موشک پراکنی میکنن. مردم منطقه در اونجا به سطوح اومدن و دولت نتانیاهو هم دیگر چاره‌ای ندارد، یا باید اون 80,000 نفر رو برگردوند به منطقه مرزی و کنترل مرزهای خودش رو در دست بگیرد، یا باید قبول کند که حزب الله کنترل مرز اسرائیل از این به بعد در دست خواهد داشت. حزب الله است که دیگر میگوید چه اتفاق اونجا میفته، چه کسی میتونه زندگی کنه و من بعید میدونم اسرائیلی ها حاضر بشن به این تن در بدهند که حزب الله بخواهد هر چند وقت بار از محل خفای خودش بیرون بیاید، موشک پراکنی کند، مردم اسرائیل رو به کشتن بدهد، دولت اسرائیل هم همونجوری بشیند دست روی دست بگذارد. فعلا به نظر می آید سیاست اسرائیلی ها در واشنگتن این است که توضیح بدن این رو به همتایان آمریکایی خودشون، زمین که در واشنگتن هم یک مقداری نگران هستند بعد از صحبت‌های هفته پیش بنیامین نتانیاهو در موردی که گفته بود دولت بایدن بعضی از سلاح‌ها رو نگه می‌دارد و نمی‌فرستد. اینجا کاخ سفید میگوید همچین چیزی نیست. اینا مشکلات فنی است برای اینکه بخواهند بررسی کنن بعضی از اینها رو یا بخوان ارسال سلاح انجام بدن طول می‌کشد. اینا میگویند مشکلی، آمریکایی‌ها میگویند دولت بایدن میگوید مشکلی به دولت نتانیاهو ندارد. دولت نتانیاهو میگوید دولت بایدن سلاح نگه می‌دارد. آقای نتانیاهو قرار است ماه دیگر بیاد اینجا در کنگره سخنرانی کند. مطبوعات آمریکا میگویند دموکرات‌ها به شدت نگرانند نتانیاهو چه می‌خواهد اینجا در کنگره آمریکا بگوید و این چقدر تأثیر خواهد گذاشت در رأی یهودیان آمریکا در انتخابات آتی. ممنونم از تو. آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو، بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی به ما پیوستن. ممنون از همه شما. با آقای خلدی شروع می‌کنیم. چند ماهی بیشتر تا این دولت آقای بایدن باقی نمونده. چقدر فکر می‌کنید واقعا ممکن آقای نتانیاهو بخواد بکشونه پای آمریکا رو به یک جنگ تازه؟ درود بر شما جناب فرهزاد و میهمانان گرامی برنامه به همه مخاطبان ایران اینترنشنال. به نظر من آقای نتانیاهو اتفاقاً تایمینگشون یا اون وقتی رو که در نظر گرفتن بهترین وقت هست، همونجوری که در گزارش جناب علایی اومد. با توجه به اینکه ما تغییری از نظر نظرسنجی ها نمیبینیم در مورد اشتیاق به خصوص اون دسته از رای دهندگان مستقلی که میتونستن به صورت بالقوه به آقای بایدن رای بدن، به نظر من اگر درگیری شدیدی بین حزب الله و اسرائیل اتفاق بیفته و فراموش نفرمایید بیش از 4,000 پرتابه مختلف از طرف حزب الله از اکتبر گذشته تا حالا پرتاب شده به طرف اسرائیل، به نظر من آقای بایدن بیش از هر چیز به رأی یهودیان نیویورک و یهودیان فلوریدا احتیاج خواهند داشت. و بله ممکنه بفرمایید که نیویورک رو اوردی داره برای اینکه نیویورک یک ایالتیه که همیشه به دموکرات‌ها رای میده، ولی فلوریدا قضیه‌اش مقداری متفاوته و به عقیده من خیلی حساسه برای آقای بایدن که فلوریدا رو ببره. آقای سبتی، شما خودتون به عنوان کسی که در اسرائیل زندگی میکنید چقدر نگرانید که اگر یک جنگ جدیدی صورت بگیره خیلی فراتر از چیزی است که همین الان در غزه میبینیم و ممکنه زندگی تمام اسرائیلی ها رو به مخاطره بندازه؟ سلام و شب بخیر به شما و بینندگان و مهمانان. بله، شکی نیست که قدرت آتش حزب الله از حماس و از سایر گروه‌های تروریستی در این منطقه بسیار بیشتر هست به خاطر کمک‌های سالیان دراز جمهوری اسلامی به این گروه تروریستی. ولی خب واقعا همونجور که گفته شد اسرائیل دیگه نمیتونه با این گروه سر کنه در شمال اسرائیل و قبول کنه وجود اونها رو در نزدیکی مرز. پس باید واقعا به یک جنگ محدود حتی تن بده برای اینکه اونها رو دور بکنه. کارهایی که تا حالا کردن فایده‌ای نداشته. اونها محکم در اون سنگرهاشون، در اون مکانهاشون مستقر هستن و تکون نمیخورن. و یک اشتباهی که الان آمریکا کرده نسبت به اسرائیل اینه که الان ورقی که در واقع باید پنهان کنن در مقابل حزب الله که حالا یا ما دخالت نمی کنیم در جنگ یا اسلحه نمیدیم به اسرائیل، این ورق رو زود رو کردن و خب شاید از روی فکر غربی که میخوان صادق باشن، میخوان راست بگن
اومدن این حرف رو زدن و این بزرگترین اشتباه غرب میتونه باشه در مقابل همچین گروه جری و پررو که از جمهوری اسلامی دستور میگیره و حتی از روسیه میتونن اینها تشویق بشن، حمایت بگیرن، چون واقعا اونها طرز فکرشون فرق داره و وقتی رئیس ستاد آمریکا میاد همچین حرفی رو میزنه، خب اونها میدون رو باز میبینن برای خودشون، برای حمله، برای ادامه اون دستاندازی، حالا چه کمتر چه بیشتر، و به سطوح آوردن مردم اینجا. پس در واقع اشتباهی که آمریکا میکنه اینه که اون باطلاق جنگ رو دارن عمیق‌تر و عمیق‌تر میکنن و احتمال جنگ رو بیشتر میکنن و نه کمتر. خانم برادوست، چقدر فکر میکنید که پای ایران کشیده خواهد شد به این جنگ احتمالی؟ اجازه بدید از ادامه از صحبت دوستان من اضافه‌ای داشته باشم نسبت به صحبت آقای صفی. ببینید آمریکا نه اینکه صادق هستن در سیاست چنین حرفی میزنن، به نظر من این پیام آمریکا میفرسته، به خاطر اینکه از روز اولی که جنگ غزه شروع شده پیام آمریکا و دولت بایدن این بوده که به جمهوری اسلامی اطمینان خاطر رو بده که دولت بایدن خواهان دیپلماسی مذاکره با جمهوری اسلامی و این فشاری هم که به دولت نتانیاهو وارد میکنه یا اون صحبتی که بایدن داره انجام میده همشون به نظر من در این راستاست که نخواد جنگی که از روز اول ترس دولت بایدن بوده که جمهوری اسلامی وارد جنگ بشه رو داشته باشه. برای همین این یک پیامه برای این. ولی در مورد اینکه جنگ غزه و موضوع جنگ لبنان، ببینید من در برنامه قبلیتونم گفته بودم که ما شاهد پایان جنگ غزه خواهیم بود ولی غیر رسمی اعلام نخواهند کرد، ولی از جنگی که شدتش بالاست به جنگی که شدتش کمتره اسرائیل رو خواهد آورد و چیزی که دیروز در سخنان نتانیاهو دیدیم دقیقاً همین حرف من رو ثابت کرد که الان نتانیاهو میگه خب ما به قسمتی از جنگ رسیدیم که جنگ شدید و لازم نیست و مراحل جنگی غزه داره به پایان میرسه و نیروها به طرف شمال اسرائیل دارن میرن برای آماده شدن برای مبارزه با حزب الله. و از یک طرف گالان چی میگه ما باید الان در مورد فیز سوم، فیز سی جنگ غزه داریم صحبت میکنیم. فیز سی چیه؟ در مورد دوباره ساختن غزه، چون که میدونن تمام کسایی که الان در داخل اسرائیل از سیاست‌های نتانیاهو دارن اعتراض میکنن به سیاستاش، میگه خب شما الان دارید میگی ما گردانهای حماس رو نابود کردیم. خب با گردانهای حماس نابود شدنش راحت‌تر میشونه حماس دوباره قدرت بگیره. مخصوصا میگیم خود در محیط جنگی، نه تنها غزه، هر محیط جنگی بعد از جنگ یارگیری برای گروه‌های مثل شبه نظامی یا تروریستی خیلی راحت خواهد بود. برای همین الان تمرکزی که دولت نتانیاهو و اسرائیل میخواد روش داشته باشه اینه که بازسازی غزه رو شروع کنه هر چه زودتر تا بتونه اون نیرویی که حماس میخواد و به نظر من راحت هم میتونه به دست بیاره در این اوضاعی که اگه غزه همینجوری بمونه، این جلوی این نیروگیری رو بگیره که دوباره برنگردیم به همون نقطه صفری که حماس یکی از قدرت اصلی غزه خواهد بود. و اینجاست که به نظر من تنشی که بین نتانیاهو وجود داره و دولت بایدن که آقای خلدی هم در موردش صحبت کردن. فقط اضافه کنم که در مورد یهودیای آمریکا، چون که در مورد تامین مادی کمپین انتخاباتی بایدن هست که نزدیک 50% به بالا یهودی‌ها دارن تامین میکنن و این یک کارتیه که نتانیاهو در داخل آمریکا علیه بایدن داره استفاده میکنه که فشار رو وارد کنه در این موقعیتی که میدونه بایدن احتیاج داره به این پول و این کمپینی که برای انتخابات چند ماه دیگه داره در مقابل ترامپ. آقای خلدی، علیرغم همه اختلافاتی که بین دولت بایدن و نتانیاهو وجود داره، بر کسی پوشیده نیست اگر اسرائیل وارد یک جنگی بشه بالاخره ایالات متحده حمایت کامل خواهد کرد. چرا به نظرتون آقای نتانیاهو چنین فرصتی رو اتفاقا از دست میده؟ از نظر روابط عمومی که همین الان وضع اسرائیل خب خیلی عالی نیست، چه چیزی میخواد بدتر از این اتفاق بیفته؟ از نظر سیاسی آینده او متزلزل، اگر وارد یک جنگی بشه دست کم میتونه در میان مدت امنیت سیاسی خودش رو تامین بکنه و در اندازه ملی هم بالاخره این استخوانی لای گلوی اسرائیلی ها هست تو حضور حزب الله در مرزهای شمالی. یک بار برای همیشه یک حرکتی باید روبروشون انجام بدن، نه؟ حتما. ولی ببینید سوالی که همیشه برای من وجود داشته، به خصوص من چیزی حدود 20 خورده ساله دارم این موضوع رو به صورت تخصصی دنبال میکنم. اسرائیل به نحو عجیبی تنها کشوری بود که به مفاد قرار طائف پایبند موند. اسرائیل نیومد گروه‌های مسیحی لبنان رو علیرغم تقاضای مارونی‌ها مسلح بکنه در برابر حزب الله.
برای اینکه بر اساس قرار طائف و بر اساس قطعنامه‌های سازمان ملل باید تمام گروه‌های شبه نظامی در لبنان خلع سلاح بشن. ولی نه دولت آقای نتانیاهو بعد از اینکه آقای رابین ترور شدن، نه دولت آقای آریل شارون، نه دولت آقای اولمرت، هیچ کدوم از این دولت‌ها نخواستن که حداقل در خود لبنان بین نیروهای شبه نظامی یک تعادلی وجود داشته باشه. در نتیجه لبنان عملاً کشور حزب الله شده. بنابراین وقتی که همکاران من انتقاد میکنن از اینکه اسرائیل ناچار خواهد شد که لبنان رو کن فیکون بکنه، سوالی که وجود داره اینه که لبنانی دیگه وجود نداره. حداقل در 15-16 سال گذشته این حزب الله بوده. کجای دنیا شما میبینید که انتخابات ریاست جمهوری که تازه به صورت غیر مستقیم انجام میشه و از پارلمان انجام میشه 2 سال طول کشیده؟ 2 سال این انتخابات طول کشیده. به نظر من مسئله که وجود داره اینه که ایالات متحده آمریکا در اعمال قطعنامه‌های سازمان ملل در مورد لبنان کوتاهی کرد، به خصوص در اون زمانی که در زمان آقای جورج دابلیو بوش میتونستن فشار زیادی روی این قضیه بیارن. نکته دومی هم که وجود داره از نظر تکنیک نظامی که خانم برادوست گفتن، با توجه به توانایی که حزب الله داره و با توجه به اینکه جنگ به نظر من میلیشیایی پارتیزانی در واقع در از طرف حماس در غزه ادامه پیدا خواهد کرد و بعد حوثی‌های یمن حملاتشون رو ممکنه تشدید بکنند، به نظر من ایالات متحده آمریکا برای اینکه اطمینان حاصل بکنه که این سپر پدافندی اسرائیل خللی درش وارد نشه و ما در واقع نقاط کورش رو دیدیم در درگیری مستقیم بین جمهوری اسلامی و اسرائیل، حداقل باید 2 تا ناو هواپیمابر، 2 تا ناوگروه هواپیمابر وارد شرق مدیترانه بکنه. وگرنه من نمیبینم که اون وقت اسرائیل ناچار نشه که تمام زاغه هایی رو که حزب الله داره هدف قرار بده و به نظر من این به معنی با خاک یکسان شدن جنوب لبنان خواهد. آقای سبتی، آیا راه حل سومی هم وجود داره؟ مقصودم بین این تبادل آتش محدودی است که الان هر روز داریم می‌بینیم و یک جنگ تمام عیاری که ممکنه پای کشورهای دیگر از جمله ایران رو هم به میان بکشه. آیا اسرائیل راه سومی هم داره؟ ممکنه این صحبت شما در واقع محتمل ترین مسئله باشه. همین جنگ محدودی که الان برپا هست و شمال اسرائیل رو به سطوح برده، ممکنه به خاطر منافع هم دولت اسرائیل، من میدونم یک چیز عجیبی میگم، ولی بقای دولت آقای نتانیاهو الان بستگی به ادامه این جنگ داره، جنگ محدود. همینطور اهداف حزب الله و ایران، جمهوری اسلامی البته، که نخوان جنگ رو تشدید کنن، نخوان بقای خودشون رو و به خطر بندازن و دخالت آمریکا رو پیش بکشن. پس اتفاقا بقای همچین جنگ محدودی، با اینکه به مردم اسرائیل خیلی ضرر زده، به مردم جنوب لبنان هم خیلی ضرر زده، اینم باید بگیم. از اونجا هم حدود 100,000 نفر آواره شدن، ولی خب مسلما که حزب الله هیچ اهمیتی به این موضوع نمیده. ما چند شب پیش شنیدیم که نصرالله در سخنرانیش گفت برای من خط قرمز بیروته. شما این جمله رو اگر برعکس یعنی تفسیر بکنید، یعنی در واقع در تمام لبنان هر کاری خواستید بکنید، هر جایی رو خواستید بمباران بکنید، برای ما مهم نیست. برای ما اون منطقه مربع زاهیه مهمه، وجودمون، بقامون، اون مخازن اصلیمون، اونها مهمه. بقیه رو نابود بکنید. به قول آقای خلدی کشور لبنان وجودی نداره الان چند ساله، پس برای اونها اهمیت نداره. برای آقای نتانیاهو هم قسمت شمال اسرائیل نه از نظر الکتورال، از نظر انتخاباتی، نه از نظر مسائل دیگه، نه قسمت پرجمعیت هست، نه قسمتی هست که اهمیت کمتری داره. بالاخره اونها بخشای ضعیفتری از جامعه هستن، کشاورز هستن مثلا. و اینجور که معلوم میشه در چند هفته اخیر، من میگم اینو با تأسف میگم واقعا، به اونها کمتر اهمیت میدن و میدونن که اونها میتونن دندون را جگر بذارن و این وضع رو ادامه بدن. پس در واقع به طور عجیبی اگر این دو طرف جنگ محدود رو ادامه بدن، برای همه به نظر میاد که بهتره، برای آمریکا هم و انتخاباتش هم بهتره که اونها هم این مسئله رو به خوبی رد بکنن. حالا آقای نتانیاهو بیاد یک سخنرانی در اون کنگره بکنه، یه عده‌ای بیان بیرون، یک عده‌ای بشینن، اینها همه فرمایشی هست، تشریفاتی هست، ولی متاسفانه این جنگ
به این صورت ادامه خواهد داشت. و من یک جمله در مورد حماس هم بگم. ببینید از نظر نصرالله این مرحله سوم همینطور از نظر حماس، چون تا وقتی که پای یک سرباز اسرائیلی در غزه باشه و اونها بخوان فقط حتی پاترول بکنن، نگهبانی بکنن که نخوان بذارن اونها دوباره برگردن، اینها یک بهانه باز برای همون جنگ محدود. پس باز هم ما می‌بینیم که این جنگ به یک نحوی ادامه خواهد داشت. و خانم برادوس خیلی کوتاه اگر بگید، اگر آمریکا واقعا تمام عیار همونطور که آقای خلدی گفت با ناو وارد منطقه نشه، فکر می‌کنید اسرائیل به تنهایی میتونه جلوی حزب الله بایسته؟ برای اسرائیلی که میدونیم خب گنبد آهنینش از طرف حزب الله نفوذپذیر شده و اینجا خطرناکه و زنگ خطری برای امنیت اسرائیل، ولی در نظر بگیرید که آمریکا مجبوره، چون که نه تنها اسرائیل که از کشورهایی که نه به خاطر اسرائیلی ها دارن آمریکا حمایت میکنه، نماینده آمریکا در خاورمیانه بوده، یک پایگاه آمریکا بوده برای تمام منافعش، یعنی از این لحاظ باید نگاه کرد. ولی در مورد لبنان یک نکته‌ای که به نظر من لازمه که بینندگان بدونن اینه که الان هم در داخل لبنان فشارهای مردم لبنان علیه حزب الله بیشتر شده، چون که الان در فصل تابستان گردشگرهایی که به لبنان میان اقتصاد لبنان رو مورد حمله قرار میده. این تنشی که بین حزب الله و اسرائیل وجود داره و این یک کاریه که اسرائیل میتونه راحت استفاده کنه، یا همین راپورتی که در مورد وجود انبارهای تسلیحات جمهوری اسلامی برای حزب الله در فرودگاه است، این خودش یک نکته‌ایه که به نظر من الان خیلی مهمه در موردش که تأثیرش در این تنش‌ها و اینکه این جنگ به پایان برسه و حزب الله نتونه راحت عمل کنه اینجا بیشتر میشه. ممنونم از هر سه شما. شکریه برادوس، شهرام خلدی و بن سبتی. بنابر بعضی گزارش‌ها با افزایش فشار قطر و آمریکا برای انعطاف در مذاکرات آتش‌بس، عراق آماده میزبانی رسمی از حماس شده. در صورت نهایی شدن این اقدام، ایران مسئولیت حفاظت از این گروه رو در بغداد به عهده میگیره، اما به گفته یکی از مقامات عراقی هیچ اتفاق نظری بین گروه‌های سیاسی این کشور در مورد حضور حماس در بغداد وجود نداره. به گفته این مقام بعضی به ویژه در آمریکا نگران این موضوع هستند. تروسک صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس، و کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ما هستند. با خانم صادقی شروع می‌کنم. چه می‌دونیم در مورد این احتمال انتقال شاخه سیاسی حماس از قطر به عراق؟ اولین چیزی که باید بهش اشاره بکنیم حدود 10 روز هستش که دفتر روابط حماس در بغداد افتتاح شده. این حاصل گفتگوهای بسیاری بوده در ماه‌های گذشته. جالب اینجاست که رسانه‌های عراقی خودشون تایید کردند که هم در مراسم افتتاحیه رهبران گروه‌های شیعی مورد حمایت جمهوری اسلامی حضور داشتند و همین که تاییدیه افتتاح این دفتر در بغداد از نجف گرفته شده. مشخص نیست آیا منظور اینجا مقتدا صدر هستش یا مرجعیت شیعه در نجف، و گفته شده که با امضای شخص نخست وزیر عراق محمد شیاع السودانی این دفتر افتتاح شده. 2 مقام اصلی در اونجا حضور داشتن در مراسم افتتاحی. از رهبران حماس هستند در واقع محمد الحافی و اسامه الحمدانی. بهترین منطقه رو در واقع در بغداد به اونا دادند. رسانه‌های عراقی، روزنامه‌نگاران این رو تایید کردن در محله رضوانیه در نزدیکی فرودگاه بغداد. یعنی در واقع چیزی که تایید شده اینه که این دفتر افتتاح شده. اما خب اونطور که در خبر هم بهش اشاره شد و شما گفتید، نه تنها برای آمریکا، چیزی که در واقع داریم میبینیم در داخل عراق هم بسیاری از جریان‌ها نگران هستند و با همه اونها گفتگو نشده. در گزارش‌هایی که منتشر شده این رو تایید میکنه که از بعد از به اصطلاح آغاز جنگ غزه گفتگوهایی صورت گرفته بود، اما در این بین فشار جمهوری اسلامی ایران بیشتر شده. حتی نگرانی هایی که در عراق داره در موردش صحبت میشه، ولی خب دولت و نیروهای امنیتی، نهادهای امنیتی این رو تکذیب کردن. اینه که بسیاری از منابع در عراق تایید کردن که حتی یک سری پایگاه به حماس داده شده که نیروهای خودشون رو در اون منطقه به اونجا منتقل بکنن، به اونها آموزش بدن.
تایید شده که جمهوری اسلامی ایران پشت این مسئله بوده. البته این هم تایید شده که قطر تحت فشار قرار گرفته و به همین دلیل ترجیح داده شده که این دفتر در اونجا باز بشه. اینکه رهبران حماس به بغداد منتقل بشن یا نه تا این لحظه این تایید نشده و اونها حضور ندارن در بغداد. آقای متین، اگه واقعا چنین اتفاقی بیفته، بالاخره قطر با تمام انتقاداتی که برش هست یکی از متحدان مهم آمریکاست، دولتی مقتدر داره، میتونه کنترل بکنه تا اندازه زیادی شاخص سیاسی حماس رو. ولی عراق میدونیم خیلی دولت مقتدری نداره، جمهوری اسلامی زمین بازیش اونجا و حتی این خطر وجود داره که حماس اونجا بخواد کار میدانی هم انجام بده. اینطور نیست؟ بله، این فشار روی حماس و احتمال انتقال رهبرانشون به بغداد یا عراق به نوعی یک شمشیر دودم هست، چون مادامی که رهبران سیاسی حماس در قطر هستند طبیعتاً امکان اعمال نفوذ روی سیاست‌های کلی حماس از سوی آمریکا و قطر و دیگر کشورهای عربی که با غرب رابطه خوبی دارن و مثلا مصر که یکی از میانجی‌های گفتگوهای صلح هست، خب بیشتر خواهد بود تا اینکه اونها در بغداد باشن که طبیعتاً تحت نفوذ جمهوری اسلامی بسیار زیاد هست و به نوعی حتی جمهوری اسلامی ممکنه این رو یک برد برای خودش حساب بکنه، چون حماس به طور سنتی با کشورهای سنی منطقه رابطه بهتری داشته. مثلا بسیاری از رهبران حماس پاسپورت‌های ترکیه‌ای دارن و از اون استفاده میکنن برای مسافرت. حتی در روزهای بعد از 7 اکتبر اونها تعدادی از اینها، من جمله خالد مشعل اگر اشتباه نکنم، در ترکیه بودن که بعد ترکیه بی سر و صدا عذرشون رو خواست و اونها از اونجا رفتن. در مجموع این فشار شاید در کوتاه مدت روی عملیات‌ها یا کلاً متابولیسم سیاسی حماس یک تأثیراتی داشته باشه، ولی در دراز مدت احتمالاً به ضرر ایالات متحده و غرب خواهد بود که اونها حماس رو در واقع به جایی ببرن که اعمال نفوذ ایران بیشتر خواهد بود. در این حال دست اسرائیل هم برای حمله به حماس در جای مثل عراق بسیار بسیار بازتر هست تا جایی مثل قطر که بزرگترین پایگاه آمریکا در خاورمیانه در اونجاست. در نتیجه اگر احیانا مثلا اسرائیل بخواد رهبران حماس رو در بغداد مورد حمله هوایی یا حالا از طریق سیستم سرویس‌های امنیتیش مورد حملات سوء قصد قرار بده، این باعث میشه که رابطه خیلی در واقع نشندان محکم بغداد و آمریکا و همچنین روابط به اصطلاح غرب به طور کلی که بعضی از نیروهای ائتلاف ضد داعش در عراق هستن، همه اینها میتونه به اصطلاح تحت تاثیر همچین وضعیتی قرار بگیره اگر در عراق اسرائیل بخواد به اونها حمله بکنه. باید دید که واقعا این انتقال رهبران آیا صورت خواهد پذیرفت یا مسئله فقط به بازگشایی یک دفتر تبلیغاتی حماس در بغداد به اصطلاح خاتمه پیدا خواهد کرد. این رو بخشاً فکر می‌کنم روند مذاکرات صلح که بر اساس طرح آقای بایدن در حال جریان هست تعیین میکنه که آیا این به اصطلاح نقل مکان رهبران حماس عملی خواهد شد یا نه. کوتاه اگر بفرمایید، چقدر فکر میکنید که نقش جمهوری اسلامی پررنگ هست در این انتقال شاخص سیاسی حماس از دوحه به بغداد؟ من فکر می‌کنم خب جمهوری اسلامی حتما تمام تمهیداتی که لازم است در عراق برای همچین انتقالی رو فراهم خواهد کرد، چون اعمال نفوذش بر روی حماس بیشتر از چیزی خواهد بود که الان هست. ولی اینکه تصمیم نهایی رو قطعا خود رهبران حماس در این زمینه میگیرن بر اساس سبکسنگین کردن به اصطلاح منافعشون و روابطی که دارن با قطر و آمریکا و عراق. چقدر خانم صادقی گروه‌های شیعه مورد حمایت ایران ممکنه استقبال بکنن یا نگران بشن از ورود حماس به عراق؟ اونها طبیعتاً استقبال میکنن. ما همین 1 ساعت پیش بیانیه قیس خزعلی رو داشتیم، فرمانده اصحاب اهل الحق، که رسما آمریکا رو تهدید کرده به اینکه این توافقی که در حال حاضر در بین این گروه‌ها با ائتلاف بین‌الملل و آمریکایی‌ها وجود داره شکسته میشه اگر اسرائیل بخواد به لبنان رسما حمله بکنه و آمریکا حمایت بکنن. همین الان مقاومت اسلامی در عراق تا امروز تا این لحظه که ما صحبت می‌کنیم مسئولیت 120 حمله رسمی به خاک اسرائیل رو قبول کرده. ما شب گذشته بیانیه فرمانده انصارالله یا حوثی‌های یمن رو داشتیم که رسما اعلام کرد با کمک نیروهای عراقی، یعنی مقاومت در عراق، محور مقاومت در عراق، چندین عملیات رو علیه اسرائیل و در
دریای مدیترانه انجام دادن. این یک امتیاز هستش برای این گروه ها. همین الان در واقع اختلاف بسیار جدی با شخص نخست وزیر با این گروه ها وجود داره. اونها دارن نخست وزیر و دولت رو تهدید میکنن. ما در هفته گذشته گزارش‌های رسمی داشتیم، بیانیه‌های این گروه ها رو داشتیم که میگفتن نخست وزیر یا دولت عراق یا از ما حمایت بکنه یا از واشنگتن حمایت بکنه، موضع خودش رو مشخص بکنه. همین روز گذشته ما 3 بیانیه پشت سر هم از کتایب سید الشهدا داشتیم، از گروه نجبا داشتیم و از همینطور حزب الله عراق که رسما اعلام کردن اونها در محور جنگ علیه اسرائیل، یعنی در محور لبنان و غزه هستند و نیروهای خودشون رو به اون منطقه خواهند فرستاد. در نتیجه اونها خوشحال هستند، حمایت میکنند، اعلام کردند که با تسلیحات سنگین آماده هستن نیروهای خودشون رو به لبنان بفرستن اگر حزب الله لبنان درخواست کمک بکنه. این حتی باعث شده که یک فاصله سیاسی بین بغداد و واشنگتن عملاً ایجاد بشه. نگرانی ها رو در داخل عراق افزایش داده، اما گروه هایی که اعلام نمی کنند ولی نگران هستند بیشتر جریان های سنی و کرد هستند، چون از دید اونها در واقع اونها نمیخوان اسمی ازشون برده بشه. من با بسیاری از اونها در چند روز گذشته صحبت کردم. از دید اونها این میتونه هم زمینه رو فراهم بکنه برای اقدامات این گروه ها، هم نفوذ جمهوری اسلامی رو در عراق بسیار بیشتر خواهد کرد و همین که در مقابل امنیت در عراق از بین خواهد رفت، چون به هر صورت میتونه کمک بکنه به اینکه بستر رو فراهم بکنه به اینکه اسرائیل مستقیم وارد عراق بشه و بسیاری از مناطق عراق از پایگاه‌ها از نیروهای عراقی رو مورد هدف قرار بده. ممنونم از هر دو شما. تروسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس، و کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. قوه قضاییه ایران متهمان پرونده آتش‌سوزی زندان اوین رو به 265 سال حبس و بیش از 5000 ضربه شلاق محکوم کرده. به گفته خبرگزاری هرانا، 40 متهم این پرونده علاوه بر حبس و شلاق به پرداخت دیه یک انسان کامل و مجازات‌های تکمیلی هم محکوم شدند. هرانا گفته 2 نفر از محکومان این پرونده بعد از گذراندن دوران حبس به اخراج از ایران محکوم شدند. پیشتر 3 شاهد عینی آتش‌سوزی زندان اوین آتش‌سوزی زندان اوین در گفتگو با ایران اینترنشنال تاکید کرده بودند که آتش‌سوزی کار عوامل حکومت بوده. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن با ماست. شاید اگر این ادعا که مطرح میکنن که بعضی از زندانیان میگن عوامل زندان دست داشتن در آتش زدنش، چه هدفی رو احتمالاً دنبال میکردن؟ فرداد، همون زمان گزارش‌های اومده بود از جمله در کسانی شد در واقع شاهدانی که در زندان بودن یا اون مقطع زندان آزاد شده بودن با ایران اینترنشنال در این باره صحبت کردن که اطلاعاتی که حکومت میده درست نیست. در واقع اونا میگفتن که عوامل زندان، کسانی که از طرف دستگاه امنیتی مأموریت داشتن، باعث این آتش سوزی شدن و هدفم این بوده که کسانی رو که در واقع زخمی شده بودند در جریان بازجویی ها، در جریان خیزش زن زندگی آزادی، جونشون رو از دست داده بودن اما مسئله جان باختنشون به خانواده اعلام نشده بود، اگر قرار بوده افشا بشه در این چارچوب بگن در جریان آتش سوزی و تلاش عده‌ای زندانی برای فرار از زندان جونشون رو از دست دادن. این یکی از گزاره‌هایی بود که اون زمان مطرح شد از جمله منابعی که با ایران اینترنشنال صحبت کردن. بحث دیگری هم بود این که عملاً اعتراضاتی که در بند 8 و 7 اون زمان بود، هر شب اینها شعار میدادند علیه حکومت همراستا با اعتراضات در خیابان، گویی مامورین زندان رو، مقامات رو به یک معنا عصبانی کرده بود، میخواستن زهرچشم بگیرن، اما احتمالاً در حین اجرای این برنامه زهرچشم کنترل از دستشون در رفته. عده‌ای از زندانیان تلاش کردن از این درگیری و اینها خودشون رو بیرون بندازن از این آتش و این در واقع وضعیت و عملاً به اینها هم تیراندازی شده و جان عده‌ای گرفته شد که حالا حکومت اعلام کرد 9 نفرن، اما باز هم منابعی بودن که گفتن شواهدی وجود داره که این تعداد بیشتر از اون 9 نفر بودن. اگر برگردیم به اون موقع و روایت رسانه‌های داخلی رو با روایت زندانیان کنار هم بذاریم، چه تفاوت‌هایی می‌بینیم؟
اون زمان 2 تا روایت اومد فرداد. یکی خبرگزاری ایرنا به نقل از در واقع یک مقام امنیتی گزارش داد، بعدم رسانه‌های مختلفی بازتابش دادن. این بود که مدعی شده بود که در واقع شماری از زندانیان با مأمورین زندان درگیر شدن به خاطر اینکه تمرد کردن و در حین این درگیری این زندانیان به خاطر اینکه وضعیت رو از کنترل مأموران در بیارن یکی از انبارهای لباس رو اونجا آتش زدن، انبار لباسی که کارگران زندان استفاده میکنن. اما همون زمان خبرگزاری میزان که خبرگزاری رسمی قوه قضاییه هست و طبیعتاً مسئولیت داره، به زندان دسترسی داره، ادعا کرد که مسئله این نبوده، مسئله این بوده که شماری از زندانیان مالی با یکدیگر درگیر شدن، در حین درگیری یکی از کارگاه‌های زندان را آتش زدن. یعنی این روایتی بود که در واقع دولت ارائه میداد، دستگاه رسمی که در خودش تناقض وجود داشت. بالاخره درگیری بین زندانی‌ها بوده یا زندانیان با ماموران. از اون طرف زندانی میگفتن که نه، مسئله این نبوده. شواهدی هم ارائه میدادن، در مثلا در نامه خانم نرگس محمدی هم اشاره شده بود. اون زمان خانم نرگس محمدی نوشته بود که اون دستگاه‌های در واقع خاموش کردن آتش رو به بهانه تعمیرات از 3 روز قبل از سلول‌ها از بندها خارج کردن. از اون طرف گفته شد که فرزند هاشمی رفسنجانی که در زندان هست، مهدی هاشمی، از 3 روز قبل که مرخصیش تموم شده گفتن برنگرد. یا فرزند میرسلیم رو بهش مرخصی دادن. یا حسن رعیت، کسی که در 88 تصاویرش منتشر شد که در واقع در سرکوب مردم نقش داشته، بعداً به اتهام مالی بازداشت شد، 1 شب قبل از اون به زندان تهران بزرگ منتقل شده. بر اساس این شواهد و اون وضعیتی که در زندان حاکم بوده، اون برنامه‌ای که چیده بودن، تیراندازی مستقیمی که به زندانیان کردند، زندانیان میگن که این برنامه‌ای بوده در واقع برای سرکوب زندان و در هم شکستن اون مقاومتی که وجود داشته و اشاره میکنن که عوامل زندان بودن که عملاً آتش سوزی رو راه انداختن و بعد هم به بهانه اینکه عده‌ای تلاش میکنن فرار بکنن به بند 7 و 8 حمله کردن. زندانی هایی که از ترس آتش میخواستن بهشون نزدیک نشه فرار کنن، اونها رو محاصره کردن، به شماری تیراندازی کردن، عده‌ای مجروح شدن و بعد هم که عملاً در دادگاه هم شواهدی ارائه ندادن که این زندانی ها کاری کردن. اونطور که گزارش ها میاد از این دادگاهشون، این افراد رو از این 40 نفر فقط برای 4 نفرشون امکان حضور در دادگاه فراهم شده. اون هم آقای سفرنیا که وکیل اینها بوده، ایشون از دادگاه بیرون کردن، اجازه دفاع بهش ندادن و تنها دفاعیت مکتوبش رو قبول کردن. به اسناد این در واقع نشانه ها، زندانیان و خانواده ها میگن که اون چه که اومد ادعا میکنن درست نیست و همون زمان هم روایتاشون ایراد داشت. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم از استودیو ما در واشنگتن دی سی. خب در همون واشنگتن دی سی در گوشه دیگر از شهر در روبروی دیوان عالی ایالات متحده آمریکا تصاویر زنده رو ببینیم از تجمع اعتراضی حامیان حق پایان خودخواسته بارداری در مقابل دیوان عالی آمریکا در دومین سالگرد لغو قانون معروف رو علیه وید که حق سخت جنین یا پایان خودخواسته بارداری رو به زنان در سطح فدرال میداد. میبینید که یکی از تظاهر کننده ها پلاکاردی در دست داره که میگه چیزی شبیه به این که دیوان عالی رو سخت کنید. رویترز میگه که حمایت از قانون سخت جنین باعث کمک‌های مالی بیشتر از کارزار انتخاباتی جو بایدن هم شده. بنا به این گزارش در 2 سالی که دیوان عالی قانون سخت جنین رو لغو کرده، حمایت‌های سیاسی و مالی از حامیان سخت جنین به مراتب بیشتر از مخالفان اون بوده. با توجه به این مسئله انتظار میره حمایت از حق پایان خودخواسته بارداری برای مبارزات انتخاباتی جو بایدن که حفاظت از این حق رو در محور توجه مبارزات انتخاباتیش قرار داده امتیاز بزرگی محسوب بشه. ساعتی پیش کامالا هریس معاون جو بایدن با تاکید بر مواضع دولتش نسبت به مواضع مخالف جمهوری خواهان و اقدامات ترامپ با بازگشت به کاخ سفید در این رابطه هشدار داد. وقتی دونالد ترامپ در کاخ سفید بود، 3 عضو دیوان عالی رو دستچین شده انتخاب کرد چون می‌خواست قانون سخت جنین رو لغو کنه و اونا هم همون کاری رو انجام دادن که ترامپ می‌خواست. بنابراین این کار از پیش برنامه‌ریزی شده بود. از اون زمان قانونگذاران افراطی در سراسر کشورمون این ممنوعیت رو یکی بعد از دیگری تصویب کردند.
ترامپ هم دست داشت و انکارش هم نکرد، چه برسه به اینکه ابراز پشیمانی کنه. در عوض به لغو قانون سخت جنین افتخار میکنه. دوره دوم ترامپ حتی بدتر خواهد بود. دوستانش در کنگره در حال تلاش برای تصویب طرح ممنوعیت سراسری هستند که سخت جنین رو در هر ایالتی غیرقانونی اعلام میکنه. در ایالت‌هایی مثل نیویورک و کالیفرنیا و حتی اینجا در مریلند. اما میخواد ما باور کنیم که اون این قانون رو امضا نمیکنه. اما این موضوع به اندازه کافی روشن هست. تهمینه دهبزرگی، حقوقدان و تحلیلگر مسائل سیاسی و امنیتی آمریکا از واشنگتن با ماست. خانم دهبزرگی، چقدر فکر می‌کنید که موضوع سخت جنین میتونه کمک شایانی بکنه به آقای بایدن، چه در مناظره چند روز آینده چه در انتخابات نوامبر؟ بالاخره آتش قوانین سخت جنین گریبان هر دو حزب رو در این انتخابات گرفت. ببینید، برخلاف اون چیزی که خانم کامالا هریس در همین تصاویری که پخش کردین گفتن و عامه مردم آمریکا باور دارن، در آمریکا اکثر قوانینی که روی زندگی مردم عادی تأثیر داره توسط ایالت‌ها و نمایندگان مجلس ایالتیشون مدون میشه، چون که ما در آمریکا سیستم فدرالی داریم، یعنی دولت فدرال اونقدر قدرت نداره ولی ایالت ها معمولا قدرت دارن ولی محدودیتی که بر روی قدرت ایالت ها وجود داره قانون اساسی آمریکاه. یعنی ایالت ها نمیتونن قوانینی برخلاف قانون اساسی طبق متمم 14 مدون کنن، ولی قانون اساسی آمریکا یک کتاب بسیار کوچکه و خیلی معلوم نیستش که این حد و مرز این حقوقی که قانون اساسی مدون میکنه برای مردم کجا هست. ولی در طی سالیان سال دیوان عالی آمریکا از طریق پرونده های مختلف این حد و مرزها رو مشخص کرده و سقط جنین هم یکی از اونها بود که در دهه 70 و 80 میلادی دیوان عالی گفت که ایالت ها حق محدود کردن سقط جنین رو ندارن، چون سقط جنین یکی از حقوق مربوط به امنیت و حریم شخصی افراده، چون یک فرآیند پزشکیه. و در سال گذشته خود دیوان عالی گفت که ایالت‌ها میتونن قوانینی رو مشخص کنن و مدون کنن برای سقط جنین، به خاطر اینکه این یک خواسته دموکراتیک هست و ایالت‌ها باید بتونن تصمیم بگیرن. آقای ترامپ هم در سال 2016 و هم در سال 2020 بارها گفتن که ایشون معتقدن که این یه چیزیه که باید ایالت‌ها تصمیم بگیرن. ولی ما دیدیم که الان در سطح ایالتی بسیاری از ایالت‌ها، حتی ایالت‌هایی که جمهوری خواهان زیادی دارن به سمت آزادتر کردن سقط جنین میرن، به جز اون ایالت‌های محدودی مثل تگزاس، میسیسیپی. اونها جایی هستن که خب به هر حال خیلی خیلی مذهبی هستن و تلاش کردن که قوانین سقط جنین رو محدودتر کنن. ولی چیزی که ما داریم در سطح کشور می‌بینیم در اصل سقط جنین داره بیشتر و بیشتر آزاد میشه. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، چرا دولت اگر اینقدر حامی این حق هست سعی نمی‌کنه که این رو در سطح فدرال در کنگره تصویب بکنه؟ ببینین، الان مشکل اینه که دو طرف این ماجرا، چه کسانی که طرفدار حق سقط جنین هستن چه کسانی که مخالفش هستن، صداشون خیلی بلنده و اینها در هر دو حزب رو دست خودشون گرفتن. یعنی اگر تعدادی جمهوری خواه هستن که معتقدن که حق سقط جنین باید آزاد باشه، اونها نمیتونن به لایحه رأی بدن که اینو در سطح فدرال در اصل قانونی کنه. و از اون طرف ماجرا هم بسیاری از دموکرات‌ها اگر به حق سقط جنین اعتقاد نداشته باشن و مخالف باشن، اونها هم نمیتونن با جمهوری خواهان مذهبی تر همراه بشن، به خاطر اینکه خیلی از کمپین هاشون وابسته هستن به این دو وجه ماجرا. برای همین ما الان وارد یک درگیری شدیم که به هیچ طرف نخواهد رفت، که البته این به نظر من نکته خوبیه، چون که چیزی هستش که باید در سطح ایالتی بیشتر تصمیم گرفته باشه. ولی چیزی که ما می‌بینیم اینه که جمهوری خواهان دارن از این قضیه بسیار ضرر می‌برن در انتخابات. ممنونم از شما. تهمینه دهبزرگی، حقوقدان و تحلیلگر مسائل سیاسی از واشنگتن. ممنون از همراهی شما با برنامه 24 امشب. برنامه رو با همین تصاویر زنده از روبروی دیوان عالی به پایان میبریم.